یه کمپرسوری رو که تعمیر کردیم اومدیم نصب بکنیم، یعنی همکاران خودشون نصب کردن، ما فقط اومدیم گارانتیمون رو چک کنیم، شرایط کارکرد کمپرسور رو. ببینید اینجا ما فشار ساکن رو داریم، فشار دیسچارج رو داریم، میزان سوپرهیت رو داریم 20 درجه، میزان سابکول رو داریم 4 درجه، 230 تا ساکشن داریم میره بالا، 56 50 همینجوری داره میره بالا. دیسچارج هم 254. میخوایم چک کنیم. حالا از همین حین سوپرهیت هم نگاه بکنید، میبینید سوپرهیت داره میاد پایین، سابکول هم میبینید 81 82 داره میره بالا، داره بهبود پیدا میکنه. از این طرف دمای دیسچارج که داره میره بالا، فشار دیسچارج که داره میره بالا، سوپرهیتمون داره میاد پایین. فشار ساکن 68 276 68 278. سوپرهیت داره میاد پایین، بهبود پیدا میکنه. 282 283. خب 284. با هم دیگه میخوایم یه نکته ای رو ببینیم. فشارمون رفت بالا تا نزدیکای 290. فن کندانسور روشن شد. فشار دیسچارج ببینید داره میاد پایین. از این طرف سوپرهیت داره میره بالا. با پایین اومدن فشار دیسچارج سوپرهیتمون داره میره بالا. فشار ساکن رسید به 39 38. توی چیلرهای قدیمی ما یه مشکلی داریم و بعضی از چیلرها، ببینید وقتی که تنظیمات فن رو میخواین انجام بدید، وقتی که هوا نسبتاً خنک هست، رنج تغییرات فشار خیلی بالا هست. متاسفانه تو اینجا این مشکل وجود داره. ببینید چه نوسانی میتونه فشار ساکن داشته باشه. اینجوری چه اتفاقی میفته؟ فرار روغن از کمپرسور به وجود میاد، روغن هم کف میکنه. وقتی فرار روغن داشته باشیم، روغن بره داخل اواپوراتور، کویل اواپوراتور اونجا جمع میشه، راندمان اواپوراتور هم میاره پایین. از اون طرف فشار ساکن افت بیشتری میکنه، مشکل میشه دوتا. کمپرسور هم خوب روغن کاری نمیشه.